ما انسانیم و حق من و توست تا از حقوق اولیه و ذاتی خود آگاه باشیم، مانند حق برابری و عدم تبعیض، حق حیات، حق امنیت، حق آزادی بیان و اندیشه، حق آزادی پوشش، حق برخورداری از بهداشت، آموزش و پرورش و خدمات اجتماعی، حق آزادی انتخاب شغل و اقامتگاه و بسیار موضوعاتی که از منظر حقوق ذاتی و کرامت انسانی در اعلامیه جهانی حقوق بشر مورد توجه خاص قرار گرفتند. حق من و توست که از حقوق ذاتی خود آگاه باشیم. با ما همراه باشید در برنامه دریچه‌ای رو به آگاهی، کاری از کمیته پژوهش کانون دفاع از حقوق بشر در ایران. آقای شرف، نظر شما رو میشنویم. با توجه به اینکه آزادی بیان و آزادی قلم یا عقیده از مفاد اعلامیه جهانیه، شما وضعیت امروز فعالان حقوق بشر در ایران رو چگونه میبینید؟ و دلیل سرکوب اونه چیه آقای شفایی؟ من یک کلمه ساده دارم به نام استبداد. هر دولتی که مستبد باشه سرکوب وجود داره، آزادی قلم نیست، آزادی اندیشه نیست، آزادی عقیده نیست. این در واقع طبیعت استبداده، به این دلیل که ما آگاهی نمیتونیم بدیم. مثالی که من زدم راجع به دوره پهلوی و دوره‌ای که الان هست که اعلامیه جهانی حقوق بشر اصلا منتشر نمیشه در کتابای درسی ما، این نشانه اینه که مستبد نمیخواد بدونه من حقم چیه. و وقتی هم من از حق صحبت بکنم، خب طبیعیه باید جلوی منو بگیره دیگه، حالا یا بکشه یا به قول معروف زندان کنه یا شکنجه کنه یا حذفم کنه، هر کاری ازش برمیاد. یعنی این عادت دیکتاتوره، عادت مستبده. چون کسی که استبداد داره طبیعتا آگاهی رو بر نمیتابه، یعنی نمیپذیره جایی آگاه بشه. برای همینه که الان در ایران، در خیلی از کشورها، نه فقط ایران، در خیلی از کشورها اکثر کسانی که در رابطه با حقوق انسان صحبت میکنن، راجع به آزادی صحبت میکنن، حرف از استقلال میزنن، حرف از رشد میزنن، اسیرن، درگیرن و گرفتار زندان ها هستن. مثال هم زدم دفعه قبل که 458 سال زندان برای افرادی که راجع به حقوق بشر صحبت کردن الان در زندان ها هستن با 300 خورده شلاق. حالا این مالا توی 6 ماه هست، حالا بقیه هم داره، حالا امیدواریم که یه قطع بشه و اینا یه روزی به آزادی برسن. و اشکال اصلی، اشکال ریشه‌ای وجود استبداده. و استبداد در واقع به کلام ساده اجازه آگاه شدن نمیده و هر آن کسی که برای آگاه کردن تلاش بکنه گرفتار خواهد بود. آقای شرفی، اصولا وظیفه فعال حقوق بشر، یعنی کسی که فعالیت میکنه در این حیزه، در این حیطه چی هستش؟ ببینید، حقوق بشر در واقع به نوعی وظیفه اصلیش آگاهی دادن و افشاگری کردنه. یعنی یک دیدبانیست حقوق بشر، فعال حقوق بشر، کسی یک کار دیدبانی میکنه، نگاه میکنه، هر جا نقص شد اعلام میکنه و افشا میکنه. یعنی ما باید آگاهی بدیم، ما بایستی افشا بکنیم، هیچ کاری دیگه هم نداریم، تماشا میکنیم ببینیم مردم آگاه بشن و عکس العملشون نشون بدن. خب به نظر شما موفق بودن فعالان حقوق بشرمون؟ تاثیرگذار بودن؟ موفقیت معنیش مهد، یعنی معنی معینی نداره. 100%، یعنی تاثیرگذار بودن. 100% تاثیرگذاره، یعنی ولی میزان رشدش قطعیه. برای اینکه میزان تبلیغاتی که من فعال حقوق بشر میکنم با میزان تبلیغاتی که جمهوری اسلامی با اون تلویزیون و یار کوپالش میکنه خیلی فاصله داره. یعنی من شنوندم 500 نفره، اون شنوندهش 5 میلیون نفره.
من میتونم تو 500 نفر به 50 نفر اثر بذارم، اون تو 5 میلیون تو 500 هزار نفر اثر بذاره. میدونم منظورم چی؟ یعنی نوع، یعنی نمیتونیم مقایسه کنیم، اما در حد خودمون، یعنی ما و تمام دوستان دیگه که کار آگاهی رسانی و افشاگری میکنن، من مطمئنم موثرن، تاثیرگذارن و همشون هم رو به جلو هستن. یعنی این آقای شیرزاد، نظر شما رو میخوام بدونم، فکر میکنی فعالان حقوق بشرمون تا چه حد تاثیر داشتن در جمهوری اسلامی؟ نظر من تاثیر خیلی خوبی داشتن. نگاه کنید، ما فقط کافیه تصور کنیم که اگر این فعالین حقوق بشر نبودن، گروه های حقوق بشری بالاخره مختلفی که داره کار میکنن، من بارها شاهدشون بودم در سازمان ملل متحد، مهمونشون بودم، شرکت کردم، اگر قطعا اینا نبودن، نگاه کنید، اگر این بیانیه‌های نقض حقوق بشر در واقع صادر نمی‌شد، اینها نمیتونستن به یک نوعی اثبات کنن که این قطع نقض حقوق بشر در ایران وجود داره. جمهوری اسلامی مطمئن باشید نقض حقوق بشر رو چندین برابر می‌کرد. حالا در کنار اینا، آقای شفایی به مورد خوبی اشاره کردن، تبلیغات هم خیلی خیلی مهمه. این تبلیغات هم توسط بخشی از جامعه در واقع رسانه‌ای داره انجام میشه. خب فعالین سیاسی هم به هر حال داره کمک میکنن که یه تغییر رفتاری بشه. ما نباید فراموش کنیم، درست جمهوری اسلامی در این در واقع اعلامیه جهانی حقوق بشر ملزم نیستش که حتما رعایت کنه و ابزار تنبیهی وجود نداره، ولی اگر همین فعالین حقوق بشر، فعالین جامعه مدنی به یک نوعی نبودند، مردم باید بدونن که میزان در واقع خشونت جمهوری اسلامی افزایش پیدا میکرد. الان جمهوری اسلامی در یک بالانسیه. برای چی میاد 14 گروه حقوق بشری کاذب درست میکنه که جامعه جهانی رو به یک نوعی فریب بده؟ به خاطر اینکه واقعا براش مهمه. انقدر به هر حال این مجموعه حقوق بشری علارغم نقدهایی که وجود داره، همه به هر حال بهترین نیستن، اینا به نظر من خیلی خیلی تاثیر گذاشتن و یک جورایی تونستن واقعا نشون بدن که در ایران چه وضعیتی هست. حداقل سر این قضیه به نظر من ما تو جهان کمتر بحث میکنیم، کمتر میام صحبت کنیم که مثلا تازه بیام اثبات کنیم که نقض حقوق بشر وجود داره. و من فکر میکنم که مجموعه 100% تاثیر گذارن و ما باید چشمامونو ببندیم فکر کنیم که این مجموعه نبودن، همین اعلامیه جهانی حقوق بشر نبود و ما الان وضعیتمون به چه شکلی بود. جمهوری اسلامی هر کاری که دلش میخواست به یک نوعی توی کشور انجام میداد، ما 100% وضعیت بدی داشتیم. 100% شاید درجه در واقع اون حکومت اسلامی، اجرای قوانین اسلامی 10 برابر در ایران افزایش پیدا میکرد و روزگار به شدت برای مردم سیاه میشد. به نظر من همه اینها اون سنگ‌هایی هستش که فعالین حقوق بشر، جوامع در واقع حقوق بشری، فعالین رسانه‌ای داره میندازن زیر چرخ استبداد جمهوری اسلامی که سرعتش رو کم کنن، که به هر حال اون شدت در واقع استبداد رو به یک نوعی کم کنن. و من فکر می‌کنم 100% مهمه. ما باید قدر در واقع این بخش از جامعه مدنی خودمون رو بدونیم که فعالین حقوق بشر، نمی‌دونم گروه‌های سیاسی، فعالین رسانه، اینا همه کمک میکنن که حداقل تا یه حدودی جمهوری اسلامی متوقف بشه در اجرای استبداد و اون خواستهای پلیدی که داره. ممنون از شما. آقای شفایی، یه سوال من یه ذره خصوصی از شما دارم. شما تا حدودی اعتماد جامعه بشری رو به دفاع از حقوق بشر در ایران به خودتون جلب کردید. یه مقدار در مورد فعالیت خودتون برام توضیح میدین که چطور موفق به این امر شدید؟ مرسی از نگاه شما، تشکر. ولی من اجازه بدید دو تا مطلب دیگه در تکمیل صحبت‌های قبلی خودم و جناب شیرزاد عرض کنم. ببینید، یکی از مواردی که اثرگذار بود فعالین حقوق بشر بحث سنگساره. تا سال 2006 سنگسار در ایران، آمار که ما می‌دادیم، بین 50 تا 70 نفر سنگسار در سال ما داشت. الان دیگه سنگسار نمیشنویم. دو سه سال یه باری ما میشنویم یه نفر رو در یک مثلا زندانی سنگسار کردن، فقط میشنویم.
نمیدونیم واقعیه یا واقعی نیست، اما قبلا آمار واقعی میومد بیرون و در همون آمار ما میدیدیم به دلیل اعتراضاتی که انجام شد دیگه شما سنگسار رو در ایران نمیبینید، در ایرانی که الان هم دارن حکم سنگسار میدن، یعنی حتی آقای قبلی شاروردین بعدیش دستور داد که حکم سنگسار صادر نشه، ولی حکم هم باز میدادن، ولی اجرا رو من دیگه نشیدم از سال 2010 به این ور نشیدم. یا در صحبت دیگه این بود که الان دلیل این که جمهوری اسلامی رو محکوم میکنن به خاطر امضاییه که کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی امضا شده توسط ایران و از اون لحاظ محکوم میکنن، چون اکثر کنوانسیون هایی که بعدا به وجود اومده پایش اونجاست، مثل اعدام، مثل عرض کنم شکنجه، مثل تبعید، اینا جز مواردیه که اونجا قید شده و در حوزه کنوانسیون حقوق فرهنگی اقتصادی اجتماعی که اینا هر دوشون در سال 1966 امضا شده، ولی در سال 1354 که میشه 76 در زمان پهلوی به امضا رسیده. الان بخشی که ایران دارن استناد میکنن و محکوم میکنن به خاطر اون امضا هاست و همش هم قابل اجراست، یعنی ولی میدونید که این محکوم کردن ها خودش یه فرمولی برای خودش داره. این فرمول به این صورته که مثلا فرض کن بگن آقا مثلا راجع به چیزای اتمی که الان دارن میگن آقا محروم میکنیم، نمیدونم تحریم میکنیم، این کارو میکنیم، اینا فقط در همین حده، نمیتونن یه لشکری بردارن ببرن جایی. اما من فکر میکنم 8 سال 9 سال پیش 10 سال پیش آقای احمدی نژاد میخواست پرواز کنه بره سازمان ملل، هواپیماشو کشور مجارستان اجازه عبور نداد و رسما اعلام کرد که شما ناقض حقوق بشر هستید، حق ندارید از این آسمون پرواز کنید، و مجبور شدن برن از طریق ایتالیا و از اون طرف عبور کنن و برن. میشه این اتفاقا رو روش نگاه کرد، یا مثلا دولت کانادا دفعتا خیلی جاها اصلا مراوداتش رو قطع کرد. یه کارهای اینجوری رو به خاطر نقض حقوق بشر میشه روش فکر کرد و میشه امیدوار باشیم در واقع که کشورهای دیگر هم در واقع بتونن همبستگی کنن. اما من باورم بر اینه که اگر ما امیدوار بخوایم باشیم که جامعه جهانی به حقوق بشر احترام بذاره، 300 سالی باید صبر کنیم، یعنی این نیست که ما در روز دیگه است و دو سال دیگه، پنج سال دیگه، بعد یه فرهنگی تغییر کنه، یعنی فرهنگ ها باید تغییر بشه، بحث فرهنگ هایی که در همه کشورها هست، نه بگم فقط در ایران، در خود آلمان هم که من هستم یا در کشورهای دیگه هم ضرورت داریم فرهنگ ها ترمیم بشن، بهتر بشن، رشد بکنن و این مجبور نسل ها عوض بشه که بتونیم به اون نتایج واقعی برسیم. الان هم یه حرکت دیگه ای که سازمان ملل شروع کرده که در رابطه با اومده یک اهداف 17 گانه اعلام کرده برای یه پروسه 15 ساله از به اصطلاح 2016 تا 2030 که به اسم سند 2030 یونسکو است که میخوان یک جوری جامعه جهانی رو با یک سری اهداف به هم نزدیک کنن، که راجع به همه چی هم صحبت کرده که حالا لازم بشه یه جلسه دیگه راجع به اینا صحبت میکنه. ممنون از شما. حالا در مورد فعالیت خودتون توضیح بدید. من در واقع خیلی ممنون که این سوال میکنید. من خودم شخصا با این کانون دفاع از حقوق بشر رو در سال 2000 در فوریه 2000 در شهر برمن آلمان ثبت کردیم و الان هم یه چیزی نزدیک به 12 تا کمیته داریم که هر کمیته تخصصی برای خودش کار میکنه، برای زنان، کودکان، جوانان، عرض کنم که دانشجو، اقوام، ادیان، هنر، ورزش، بعد محیط زیست و حتی یه بخش پژوهش داریم، یه بخش آموزش داریم، اینا دارن فعالیت میکنن و نمایندگی‌های متعددی داریم در کشورهای مختلف، هم در اروپا، در آسیا که کشورهای شرق آسیا رو داریم، و عرض کنم که در ترکیه هستن، در سوئیس و سوئد و دانمارک و دوستان هستن. و حالا خوشبختانه پریروز هم یه کنگره داشتیم، انتخابات سالیانه داشتیم که برگزار کردیم. خب حالا چون قبلا کرونا نبود در شهر هانوفر جمع می‌شدیم حضوری، ولی این دفعه دیگه با همین داستان زوم و اینا انجام دادیم.
و رادیو داریم دیگه، از کنم ماهنامه داریم، یه سری کارها اینجوری، و احساس میکنیم موفقیم در حد خودمون، نه موفقی که آرمان ماست، نه موفقیم در حد خودمون بر اساس تلاش که کردیم، خوشحالیم داریم یک کاری انجام میدیم و امیدواریم که بتونیم روزها بهتری هم داشته باشیم، دوستان دیگه هم همین فعالیت ها رو بکنن که ما بتونیم یه جمع، نه که با ما، خودشون مستقلن هر گروهی برای خودش دنبال آگاه کردن باشه و دنبال افشا کردن باشه، بدون نگاه به اینکه یه روزی در مصدر کار قرار بگیره. یعنی اون نیت اصلی کانون دفاع از حقوق بشر و خود شخص من و همکارایی که ما داریم، ما هممون نیتمون اینه که آگاه کنیم، افشا کنیم. اون دیگه تصمیم گیرنده است مردمن که چیکار میخوان بکنن. من یه مثال ساده میزنم، انتخابات که همه ساله نه هر دو سال یه بار یا چهار سال یه بار برگزار میشه، چه برای مجلس چه برای رئیس جمهور و اینا، این انتخابات رو خب بلافاصله سازمان‌های سیاسی همه معترضن، به مردم میگن رأی ندید، نکنید، بچه‌ام استدلال هم میکنن، بچه‌ام میگن نکنید. ما استدلال میکنیم اما مطلقا نگفتیم و نمیگیم و نخواهیم گفت که آقا رأی ندید، چون این مردم هم باید اول آگاه بشن بعد برن. من وقتی میگم آقا رأی نده دارم لج میکنه، تو کی هستی به هم بگی؟ ما بایستی آگاه کنیم. ما میگیم آقا الان این صندوق رأی که تو میخوای رأی بدی، ما معتقدیم چون حزب وجود نداره، چون تبلیغاتی وجود نداره، کسانی هم که کاندید میشن انتصابی هم، یعنی نصبشون کردن و میخواین این کارو بکنه، به همین دلیل این باورمون این نیست که این به اصطلاح دموکراسی باشه. حالا خود مردم میتونن بگیرن شکلای مختلف، یا ما الان مثلا تو کنگرمون 160 خورده ای اطلاعیه بر اساس اتفاقاتی که در جامعه افتاده ما صادر کردیم، یعنی این اطلاعیه در رابطه با مواردی که داره نقض میشه، اونم نقض بزرگ، نه نقضای کوچک، نقضای بزرگ رو ما 160 و فکر کنم 3 یا 4 اطلاعیه صادر کردیم. این خودش خیلی رقم وحشتناکیه، یعنی نه که بگم برای ما وحشتناکه، برای که این همه نقض مثل شوخی نیست. یعنی ما 12-13 تا اطلاعیه بخوایم بدیم، حالا منهای کوچولو کوچولو که دیگه هر چقدر بگید هست دیگه. آره حالا سعی کردیم الان اخیرا هم شروع کردیم یک آموزش کده یا یه مدرسه اینترنتی درست بکنیم برای دوستانی که علاقمندن کار حقوق بشر بکنن، تدریس بکنن شکلهای مختلف، حالا که به حقوق بشر ارتباط داشته باشه. ما این مدارس هم تشکیل دادیم، از عملا میتونه شروع بکنه به کار کردن، آموزگارا میتونن بیان بگن و وقت بذارن و شروع کنن کار کردن، در تمام دنیا میتونن شنونده داشته باشن و از تمام دنیا میتونن بیان معلمی بکنن، فرقی نمیکنه، اینم هست. بعد عرض کنم که دیگه نمیدونم چی بگم، بخوام بگم که من باید 200 حرف بزنم معمولا، ولی رادیویی داریم الان، رادیو 24 ساعت هم به طور آزمایشی شروع به کار کرده، ولی احتمالاً از 10-20 روز دیگه وارد به مرحله اجرایی میشه. یه رادیو اینترنتی هم که از قبل داشتیم که مثلا 430 تا برنامه اجرا کردن دوستانمون، 70-80 عضو داره. خیلی به هر حال ما خیلی فعالیم در حد خودمون، دلمون میخواست که خیلی بزرگتر بیشتر و باشیم، ولی خوشحالیم که سازمانها ارگانهای حقوق بشری دیگه ای هم هستن و اونا هم دارن زحمت میکشن و ما از اونا هم استفاده میکنیم. من خلاص، ممنون از شما و فعالیت از آقای شفایی. من سوال دیگه ای دارم از آقای شیرزاد. آقای شیرزاد، تفاوت بین فعال سیاسی و فعال حقوق بشری رو میتونید برای ما بیان کنید؟ بله، نگاه کنید، البته من به شما اشاره کنم که در ایران با جمهوری اسلامی همه در واقع مفاهیم به هم خورده، جا به جا شده، خیلی تغییر ایجاد کرده. در خارج کشور، در اروپا، من در فرانسه هستم، فعال سیاسی به یک نوعی تلاش داره برای اینکه به قدرت برسه، تلاش داره که در سیستم احزاب وارد بشه، رشد کنه و به یک جوری دارای قدرت باشه. فعال سیاسی توی داخل ایران به یک نوعی فعال مخالف هست. ما در مثلا جامعه فرانسه اینو کمتر می‌بینیم که یه فعال در واقع فعال مخالف در واقع به اون صورت وجود داشته باشه بخواد کار کنه. اون بیشتر یه جوری شاید حالا فعال مدنی باشه. ولی در داخل ایران فعال سیاسی
به یک نوعی به معنای آزادی خواه، دموکراسی خواه و اپوزیسیون هست و یک فعالیت مستقل از نهاد قدرت رو داره. اینجا در واقع ما یه تفکیکی باید قائل باشیم که بین منی که مخالف جمهوری اسلامی هستم، نمیخوام تو سیستم قدرت در واقع این مجموعه بیام، حالا ممکنه در آینده آدم تمایل داشته باشه شرکت کنه که هیچ چیز بدی نیست، اتفاقا خیلی هم عالیه، خیلی هم خوبه، ولی ما دچار این خلط مباحث متاسفانه هستیم. فعال سیاسی هم به یک نوعی در واقع یک کنشگر هست، دنبال مطالبه حقوق بشر، آزادی های ابتدایی هست. ما نگاه کن جامعه هستیم که متاسفانه با آزادی های ابتدایی مون، رو حقوق ابتدایی مون، رو حقوق اولیه بشر، نمیدونم حتی سیر شدن، نمیدونم گرسنگی، ما داره روی مسائل اولیه بشری با جمهوری اسلامی به یک نوعی مبارزه میکنیم. در نتیجه ما هم به یک نوعی شاید در اینجا به عنوان مخالفینی که دنبال آزادی خواهی، دنبال دموکراسی خواهی، دنبال اجرای حقوق بشر، دنبال عدالت هستیم، به یک نوعی فعال حقوق بشر باشیم. ولی خب ما به یک نوعی شاید تمایل داشته باشیم در حکومت آینده بتونیم سهم داشته باشیم، بتونیم خدمت کنیم، به یک نوعی بتونیم خودمون رو عرضه کنیم، افزایش قدرت داشته باشیم. ولی فعال حقوق بشر، اگر فعال صرفا حقوق بشر باشه، چون ما همین فعال حقوق بشر هم یه جوری در جامعه تلفیق شده، اگر این باشه، فعال حقوق بشر ناظره، مراقبه، و اینکه همیشه فرقی هم براش نمیکنه جمهوری اسلامی باشه، حکومت آینده باشه، حکومت سلطنتی باشه، جمهوری باشه، سوسیالیستی باشه، چپ باشه، فعال حقوق بشر به نوع خودش در واقع یک سیستم مراقبتی داره و دنبال رعایت حقوق انسان، حقوق بشر هست و همیشه اون نقش استقلال خودش رو از قدرت حفظ میکنه. ولی فعال سیاسی خودش هم به یک نوعی دنبال قدرت هست، ولی گفتم در جامعه ما واقعا مفاهیم یه خورده تلفیق هست. من فعال سیاسی شاید اصلا علاقه نداشته باشم حتی تو حکومت آینده در قدرت شرکت کنم، ولی خودم رو به عنوان یک فعال مخالف، یک اپوزیسیون و یک کنشگر سیاسی که میخواد این معادله‌ای که وجود داره رو به هم بزنه در واقع معرفی میکنم. بله، ممنون از شما. با توجه به تمامی مطالب گفته شده در مورد اینکه آیا امیدی هست به تغییر در روند جمهوری اسلامی ایران در منع حقوق بشر، آقای شفایی اول شما بفرمایید و بعد شما آقای. ممنون آقای شفایی. بله، یعنی سوالتون اینه که ما امیدوار باشیم که چی بشه؟ حقوق بشر در ایران رعایت بشه؟ نهادینه بشه، اجرا بشه، یا اصلا به این سمت بره؟ اصلا 100% امیدوارم، اگه امیدوار نبودم که اینجا نبودم. 100% امیدوارم، اما زمانش در اختیار من نیست. زمانی که من امیدواریم به نتیجه برسه در اختیار من نیست. من امیدوارم پا به جفت، جدی، پر تلاش با همه همراهامون دنبال این هستیم که حقوق بشر در ایران رعایت بشه. کی؟ چگونه؟ دست خود مردمه. یعنی مردم باید آگاه بشن، مردم خودشون بخوان، مردم حقشون رو مطالبه کنن. من برای تکمیل این قضیه میتونم بگم که ما در ایران متاسفانه فعالان سیاسیمون هم حتی نمیرن، یا حتی حقوق بشر نمیرن، اعلامی معذرت میخوام، نمیرن قانون اساسی کشور رو بخونن. چون حتی اگه قانون اساسی جمهوری اسلامی هم خونده بشه، توش حق مطالبه گری وجود داره که نمیخونیم و نمیریم مطالبه کنیم. من این مثالو گاهی زدم، چند بار زدم. ببینید در اصل 3، بند 3 قانون اساسی جمهوری اسلامی اعلام کرده پرورش و آموزش مجانی تا مرحله راهنمایی. در اصل 30 رسما اعلام کرده که دولت وظیفه داره کلیه هزینه های آموزش و پرورش رو تا مرحله راهنمایی بپردازه. یعنی بچه باید مدرسه مجانی بره، لباسش مجانی باشه، کیفش، کتابش، نمیدونم اتوبوسش، همه چی باید مجانی باشه. این اصل حقوق بشر، یعنی اصل حقوق بشر هم همینه و اصل قانون اساسیمون هم همینه.
ولی در عمل ما تازه میان آقای رهبر اجازه میده برن مدرسه غیر انتفاعی درست کنن، مردم هم میرن مسابقه میدن که این 20 میلیون میده، اون 30 میلیون میده، اون 40 میلیون میده، اون 50 میلیون، که دیگه مدارس دولتیش هم تازه میگه بیاین 1 میلیون پول بدید غیر از کاغذ و قلم و مداد و این چیزایی که میخوان. اینه که آگاهی وجود نداره. اگر آگاهی باشه مردم میتونن مطالبه گر باشن، بگن آقا ما اصلا حقوق بشر هیچ، آقا قانون اساسی نوشتی توش، یه به استناد همین قانون اساسی تو شما این کارو بکنید، نه به شکل دیگری. اینه که اینا مسائلیه که من مبنا رو الان بر اساس سوال شما رو میگم، مبنا بین امیدواریم و خواستمون اینه که آگاهی وجود داشته باشه و مردم آگاه مطالبه گر باشن. ما 100% موافقیم و حتما هم موفق خواهیم شد. زمانش هم در اختیار من نیست. ممنون از شما آقای شرقی. آقای شیرزاد، نظر شما چیه در این رابطه؟ نگاه کنید، ما وقتی در ایران بودم، خود من در واقع در مجموعه‌ای که شرکت می‌کردم، ما اومدیم یه کاری انجام دادیم، یه دفترچه رو درست کردیم، اعلامیه جهانی حقوق بشر رو در اون گذاشتیم و به کنوانسیون در واقع حقوق سیاسی و مدنی رو گذاشتیم، نکاتی رو از در ارتباط با حقوق در واقع کودک در اون گذاشتیم، از همین کنوانسیون حقوق کودک، به علاوه در واقع به مجموعه قوانینی که میگفت یک شهروند در درون جمهوری اسلامی با وضعیت کنونی، یعنی همین جمهوری اسلامی با همین قوانین ضد و نقیضی که داره، یک شهروند چه حقوقی داره. مثلا میگفتیم خب مثلا هر کسی که بازداشت میشه ظرف 24 ساعت بعد کاراش مشخص بشه، و این قوانین رو البته به خانم همکاران خانم شیرین عبادی، من اسمشون رو فراموش کردم، نوشته بودن حقوق در واقع متهمین. ما اومده بودیم همینا رو یک دفترچه درست کرده بودیم، 5000 تا از اونها رو تولید کردیم، در جامعه منتشر کردیم، روشون بحث کردیم، کار کردیم. خب اون موقع گفتمان در واقع جنبش اصلاح طلبی به یک نوعی مطرح بود، فضا خیلی آماده تر بود که ما در این ارتباط ها صحبت کنیم و جامعه خیلی به رفلکس مناسبی نشون میده، یه واکنش خوبی انجام میداد، به هر کسی میدادی واقعا لذت میبرد و خیلی در این ارتباط فعالیت میکردیم. بس فعالین سیاسی اتفاقا خیلی در این ارتباط ها اتفاقا کار کردن. نگاه کنید جمهوری اسلامی، اولا قوانین جمهوری اسلامی چنان ضد و نقیضه، یعنی یک جایی شما به شما یک اصولی رو میده، یک جای دیگه اصلا کلن ماهیتش رو از شما میگیره. و ما درسته ممکنه یک سری مواردی پیدا کنیم که مطالبه گری در واقع بشه مطالبه گری کرد، یه دوره‌های مردم این مطالبه گری رو انجام دادن، ولی جمهوری اسلامی واقعیت اینه که چنان نقض حقوق بشر گسترده‌ای انجام داده، چنان در واقع نمیدونم بگم بی‌رحمانه، چنان شمشیر رو از رو بسته که ما خیلی چیزای زیادی هستش که اصلا توان مطرح شدنش نیست. این جنایتایی که مثلا در ارتباط با اعتراضات آبان ماه رخ داد و چند صد نفر کشته شدن، حالا آمارهای مختلفی در این ارتباط هست، اصلا جایی برای این نمیذاره که ما بگیم آقای جمهوری اسلامی شما بیایید مثلا این مدرسه ها رو چرا مجانی نیست، نمیدونم چرا در همین ظرفیت های قانون اساسی فلان موارد در واقع رعایت نشده. یا کنید جمهوری اسلامی الان گفتمان وضعیت به یک جوری هستش که اون گفتمان در واقع جنبش خردادی، اصلاحات و جنبش سبز کلن دگرگون شده، یعنی مردم به یک نوعی الان امروز حتی اصلا مطالبه اینو ندارن، مطالبه حقوق ابتدایی خودشون، حق زنده ماندن که داره ما میبینیم با اعدامهای مکرر داره میگیرن، سر حقوق ابتدایی خودشون. من گفتم در صحبتام که حتی سیر شدن، شما نگاه کنید ما با جامعه الان روبرو هستیم که متاسفانه خیلی گرسنگی زیاده، فقر مطلق وجود داره و اصلا بشر داخل ایران به حقوق فوق‌العاده ابتدایی در واقع محتاج هست، یه چیزای ابتدایی که نمیدونم بدو بشریت وجود داشته ما با اون درگیر هستیم. در نتیجه واقعیت اینه که جامعه رفلکسی که انجام میده، چه ما خوشمون بیاد چه نباشه، به یه نوعی هستش که این حکومت در واقع امیدی به تغییرش نیست، امیدی نیستش که ما مطالبات خودمون رو از داخل ایران بیاییم
پیگیری کنید و همه به یک نوعی در یک گارد مخالفت 100% با جمهوری اسلامی برای براندازی، برای تغییر حکومت هستند و این روند به خاطر این هستش که جامعه ناامید شده. جامعه از هر چیزی که در واقع ما نیاز باشه که از داخل ایران توسط مقامات بخوایم، متاسفانه جامعه ناامید شده. در نتیجه رفلکسش این هستش که تا زمانی که این حکومت هست ما این مشکلات رو داریم. برای همینه که ما یک جور تجمیع خواسته هامون همه انباشته شده و امروز به یه همچین چیزی تبدیل شده. در یک همچین در واقع بستری مطالبه گری جواب، یعنی رشد پیدا نمی‌کنه، خریدار نداره در داخل ایران و ما می‌بینیم که با یه همچین وضعیتی روبرو هستیم. و من برمیگردم به سوال اولتون، 100% امیدوارم علارغم همه کاستی ها، علارغم همه مشکلاتی که وجود داره، به نظر من مردم تا یه حدود خیلی زیادی اون بسترهای حقوق بشری، بسترهای در واقع با مفاهیم آشنا شدن، میدونن تا یه حدودی دنبال چی هستن و این آگاهی رو مردم دارن، این آگاهی رو حکومت نداره. تو کشورهای دیگه شاید برعکس باشه، مثلا ما در عربستان شاید اونجا حکومت پیش روه و مردم یک جور عقب پشت حکومت سعی میکنن خودشون رو برسونن، ولی واقعیت اینه که در جامعه ایران به نظر من مردم حتی فعالین با تمام نقایصی که وجود داره جلوتر هستن و حکومتی که میخواد سرعت در واقع این جامعه رو به یک نوعی کم کنه. ممنون از صحبت شما آقای شیرزاد. آقای شفایی اگه نقطه نظری دارین میتونین ادامه بدین. بله ببخشید، من عرض کنم که من برای یه نگاهی که آقای شیرزاد داشتن برای اینکه مطالبه گری رو در واقع در جامعه به نوعی با نگاه منفی نگاه کردن و گفتن که اینقدر دولت سرکوب میکنه که مردم دیگه نمیرن دنبال مطالبه گری. ببینید مطالبه گری این نیست که همین فردا صبح بریم تو خیابون. مطالبه گری وقتی حقمون رو بدونیم به تعداد کافی، نه 5 نفر، نه 100 نفر، نه 5000 نفر. من علتی که میگم الان شما در ایران سالهاست در مورد زندان شدن، دستگیر شدن، فلان یک کمپینی امضا میکنن میدن بیرون. این کمپین هیچ وقت من ندیدم غیر از یک کمپین مربوط به زنان بود که به 2000 خورده امضا رسید، همه زیر 1000 امضاست که این زیر 1000 امضا هم آدم های معین امضا میکنن. خب اما اگر روشنگری وجود داشته باشه، اگر آگاهی وجود داشته باشه، باید این رشد رو ببینیم. ما من میخوام بگم که دولت سرکوب میکنه اصلا بحثی هم نداره، یعنی شما کوچکترین حرفی که یک ذره مخالفت داشته باشه سرکوبید. نمونه اش میان خونه مردم رو خراب میکنن، میگن این کپر یه متر اضافی اومده میریزن، اما قصرها هم تو سر جاشونن، کسی هم تکش نمیگزه میاد. اینا اصلا حقیقتی جامعه ما، اما چون جامعه ما جامعه آگاه هنوز نشده، هنوز به درجه مطالبه گریشون برای علنی شدن نرفتن، هنوز فقط نشستن حالا بریم نون پیدا کنیم، فلان پیدا کنیم. شما درست میگید، اما ولی وقتی آگاه بشه میتونه بچهشو مدرسه نفرسته. آقا چه اشکال داره بچه نره مدرسه؟ 30 میلیون خرج یا 50 میلیون خرج رفتن یه بچه به مدرسه رو ندن. اینجاست که آگاهی اثر میذاره، اینجاست که میتونن نکنن این کارو. وقتی که مردم حقشون رو بدونن که بچه نباید مدرسه پول بده و ندن و مدرسه نرن، هیچ اتفاقی نمیفته، مگر اینکه دیگه اینجا دولت با شمشیر یا با گوله دنبال آدم باشه یا بیاین بریم مدرسه. وقتی نرفت نرفت، آقا بچه هم نمیخواد، مریضه نمیخواد بره مدرسه. اینجاست که میشود، اما وقتی که میگن مدرسه دولتی، طرف میاد 30 میلیون میده، بعد میره خونه پست میده میگه من بچه‌ام فرستادم، یکی دیگه 35 میلیون میدم، یکی دیگه فرستادم بچه‌ش میفرسته استخر میفرسته، یکی دیگه میگه سالن اسواری میبره، یکی میدونی ایناست در واقع اشکال. ما بایستی روی آگاه سازی در حد واقعی حرکت کنیم، نه اینکه بگیم الان شما ماشاءالله آگاه بودید 5000 تا کاغذ چاپ کردید دستتون درد نکنه. اما آیا این استمرار داشته؟ این 5000 تایی که چاپ شده باید استمرار داشته باشه،
این باید مدام کار بشه. 5000 تا که شما چاپ کردید مطمئن باشید 50 تا اثر گذاشته. بایستی ادامه داشته باشه که خب طبیعتا نشده اومدید، ولی خارج از کشور که میتونید، یعنی باید این کار ادامه پیدا کنه. برای همینه من امید دارم و مطمئنم جامعه ما رشد خواهد کرد، مطمئنم ما به حقمون میرسیم و دقیقا ما به خواست و به زمانی میرسیم که مطالبه گر بشیم و این مطالبه گری عمومی خواهد بود دیگه. اونجا جایی برای سرکوب دیگه نمیمونه، مثل دوره پهلوی زمانی که مردم به خواستشون رسیدن، آگاه شدن، حقوق بشرشون رو فهمیدن، احساس کردن که این جامعه نمیتونه، این قبلی نمیتونه کاری کنه، حالا گول خوردن یا هرچی رفتن دنبال بعدی. یعنی اینم واقعا وجود داره. اما اون آگاهی که زمان پهلوی آدمایی مثل من داشتن هیچ وقت آگاهی واقعی نبوده، یه آگاهی بوده که بر اساس شور زمان به ما رسید. ولی من الان معتقدم که ما بایستی آگاهی واقعی به مردم داده بشه، مردم باید واقعا آگاه بشن بدون ترس و هراس، آگاه بشن. آقا دیگه کتاب خوندن، مطالعه کردن، با هم صحبت کردن رو میتونیم انجام بدیم. یواش یواش برسیم یه جایی که اگر روزی لازم شد برای مطالبه گری عکس العمل نشون بدیم دیگه بتونیم نشون بدیم. من مثال مدرسه رو زدم، خیلی هم راحته، میتونیم بچه‌هامو مدرسه نرن، هیچ اشکال نداره، مثلا یه سال بچه‌ام درس نره، دو سال نره مدرسه، خودم تو خونه درسش بدم. مثلا بچه من میخواد بره دبستان، خدا میلیون پول بدم که بچه‌م بره دبستان مثلا فلان جا، که مثلا چه می‌دونم ناهارشو مثلا دو تا گلم بغلش می‌ذارن یا دو تا خیابونم می‌برم می‌یزونن یا پارک می‌برن یا کار اینجوری می‌کنن، من به جای اینکه مجانی باشه برم مثلا 30 میلیون پول بدم. من پیشنهاد ممنون از شما. ممکنه آقای شیرگاه شما موافق هستید با گفته های آقای شهرکایی؟ خب به طور کلی من مشکلی ندارم، ولی خب حرف و حدیث خیلی زیاده. نگاه کنید مطالبه گری خوبه، ولی وقتی مطالبه گری ها به نتیجه نرسه، وقتی مثلا امضاهای زیادی جمع بشه پشتش فعالیتی انجام نشه، مردم احساس کنن که در واقع اون فعالیت هایی که داده میکنن اون نتیجه لازم رو نمیده، کم کم ناامید میشن. ولی الان میگم مردم مطالباتشون خیلی افزایش پیدا کرده، یعنی به یک جایی رسیدن که کلیت در واقع حکومت رو نمیپذیرن، احساس میکنن خیلی هاشون که در واقع این جمهوری اسلامی نمیتونه به خواستهاشون جواب بده، در نتیجه در خارج از جمهوری اسلامی دنبال این قضیه هستن. من به درستی یا نادرستی این قضیه نمیخوام بپردازم چون خیلی وقت میبره، خیلی زمان میبره، ولی فکر میکنم که خب شاید آقای شفایی منظورشی نباشه، ولی خب بچه‌ها رو اگر مدرسه نفرستید خب تو این سیستم بچه‌ها مشکل میشن، بی سواد ممکنه بشن. من فکر میکنم که باید یه خورده عمیق‌تر نگاه کنیم. آقای شفایی البته میگن که پول نباید بدن، خب خیلی در واقع خیلی از دبستان ها نمیدونم چیزایی که وجود داره اینا همه نمیرن مدارس خصوصی، یک سری هم داره میرن توی مدارس در واقع دولتی پرداخت میکنن تا یه حدودی. من فکر میکنم باید یک آلترناتیو جدی ارائه بشه برای اینکه اون جامعه در واقع مطالبه گر باشه. وظیفه ما هاست که ما بتونیم آلترناتیو خوبی ارائه بدیم و شهروند احساس کنه از این نرخ مشارکتی که داره، از این اعتراضی که میکنه، از اون مطالبه‌ای که میکنه به یک جایی میرسه. جمهوری اسلامی به هر حال یک حکومت توتالیتر در واقع مستبد هست و سرکوب کرده، سرکوب‌های مداوم. ولی از لحاظ به نظر من برای جامعه ایران خیلی از قسمتاش، خیلی از مواردی که ما میگیم آگاهی، برای خیلی از مردم روشنه. یعنی مردم الان به نظر من تا یه حدودی حقوق خودشون رو میدونن، میدونن چه چیزایی داره در واقع ظلم بهشون میشه، ولی راه خروج از این رو ندارن، که البته این وظیفه فعالین سیاسی که راه جلوی اون بذارن. ولی خب ما بالاخره با پیچیدگی های یک نظام توتالیتر فریبکار موازیکار و این سیستمی که به هر حال وجود داره آشنا هستیم. یک بنگاه رسانه‌ای خیلی خیلی بزرگی داره، نمیدونم فریب میده جامعه رو، انحصارهای مختلف داره، کار رو یه مقداری سخت میکنه. ولی من واقعا امیدوارم که به هر حال تغییرات گسترده‌ای روی بده. ممنون از شما آقای شیرزاد. آقای شفایی اگه نقطه نظر دیگه دارین در رابطه میتونین بگین، اگر که نه
صحبت پایانی شما رو میشنویم. من دنباله حرفم یه مثال یادم افتاد. اگر یادمون باشه حدود 6-7 سال پیش یه سری از این صندوقایی که پول گرفته بودن از مردم سپردار گرفته بودن ورشکست شدن و حدود 1.5-2 سال مردم در بانک ها می رفتن اعتراض می کردن. بله. پلیس می اومد کتک می زد، دستگیر می کرد. حتی من دیدم فیلمی که خود پلیس با پلیس دعوا شده، میگه تو حق این حق طلب داره، ولی اون می زدش. در واقع خود پلیس با پلیس درگیر شده بودن. حالا من میخوام بگم به یه جایی رسید که این دیگه هر روز در بانک ها شلوغ بود، شیشه بانک می شکستن، تظاهرات می کردن، پلیس می زد، می بردن، می گرفتن، همه اینا. اما چرا ساکت شد؟ چون دولت ترسید، در ادامه شروع کرد تمام بدهی ها رو پرداخت کرد. آماری هست که 1800 میلیارد بدهی بانک ها رو پرداخت کرد، شدم بیشتر، شدم دو برابر یا 180 میلیارد، من عددش دقیق یادم نیست چون دیگه اینقدر صفرا زیاده آدم فراموش میکنه. یعنی تمام الان ببینید یک چیزی الان نمیگه آقا من سپردم تو بانک مونده. حالا بحث بورس رو شروع کردن، دارن پولا رو میزنن تو بورس، حالا اونا به من ارتباطی نداره، ولی من میخوام بگم این مطالبه گریه. چرا؟ چون طرف حقش رو فهمید، آقا من پولم رو میخوام، تو تعهد دادی، رسید دادی به پول من بدی. وقتی که این تعدادش زیاد بشه بعد از 1-2 سال به حقشون میرسن. اینجاست که ولی بحث آزادی بیان وقتی باشه شما بری ادعا بکنی طرف بگه حالا حرف نزن دیگه، چون 2000 از جیبش کم نشده. میدونی منظورم چیه؟ یعنی هنوز براش ملموس نیست که این عدم آزادی بیان، عدم رفاه، عدم، یعنی الان حتی الان برای قضاشون هم مشکل دارن اما حرف نمیزنن. هره که هنوز این باور دارن که باید ثبت کرد، میزننمون، میکشنمون، میخورنمون. ببینید چی میخوام بگم؟ ما بایستی این آگاهی رو در جامعه منتشر کنیم، بدونن اگر خواسته داشته باشن، مطالبه گر باشن و تیم باشن و جمعی حرکت کنن 100% موافق. منم مثال زدم براتون، ولی هنوز جامعه ما، شما میگید روشنه، من میگم هنوز به اون درجه نرسیده، هنوز به اون درجه نرسیده، چون اون درجه زمانیه که حرکت شه، هنوز حرکت نشده، حرکتی نیست. نمونهش بحث سپرده هاست، مردم سپرده هاشون هم گرفتن و موزلشون هم برطرف شد. من حرف پایانی فقط تشکر از شما، مرسی از جناب شیرزاد که فرصت دادن در کنارشون بودیم و من امیدوارم که جامعه ما حتما به حقوقشون آشنا بشن، حتما میتونن حقشون رو بگیرن. من همیشه گفتم من قراره تا 150 سال عمر کنم، امیدوارم تا اون موقع که من زنده هستم حتما بتونن حقشون رو بگیرن و صاحب حقوق بشن، ما به زندگی راحت برسیم. مرسی. بله، ممنون از صحبت‌های زیبای شما. آقای شیرزاد، صحبت‌های شما رو می‌شنویم، نظرشون رو می‌شنویم. اگه نظری دارید، اگه نقطه نظری دارید میتونید اضافه کنید و در آخر حرف پایانی شما رو می‌شنویم. بله، نیا کنید، منم با آقای شفایی مشکلی ندارم در ارتباط با مطالبه گری، در ارتباط با اینکه در واقع حق طلبی کنن، شاید این کلمه یه خورده بهتر بتونه توجیه کنه، این که بیستن حقشون رو طلب کنن، این که اعتراض کنن، این که مردم واقعا مثل در واقع اعتراضات آبان یه عده محدودی نیان، همه بیان، حالا چه برای تغییر حکومت باشه، چه برای اینکه حتی حقوق میانی حتما لازم نیستش تغییر حکومت باشه، این که مثلا مردم خواسته خودشون و حق خودشون رو فریاد کنن، این نشونه در واقع بلوغ مردمه. آگاهی به تنهایی کافی نیست، بحث ما رو آگاهی بود، ولی در کنار آگاهی مثل شهروند فرانسوی که هر شهروند فرانسوی اگر اشتباه نکنم الان عضو دو تا NGO هست، در این فرانسه ما مشکلاتی که تو ایران وجود داره نداره، مشارکت جدی اجتماعی توی در واقع مردم فرانسه هست. آگاهی به اضافه مشارکت اجتماعی، مشارکت مدنی، مشارکت سیاسی، این چیزی که ما باید در ایران دنبالش باشیم اینه. یعنی ما الان آگاهی رو داریم، باید دنبال این باشیم که شهروند مطالبه گر باشه، مشارکت بالا کنه، نیسته صرفا بقیه برن کارا رو انجام بدن،
احساس نکنه که مثلا این زرنگیه که مردم دیگه بیان اعتراض کنن، خودش بشینه مثلا خونه بخواد یه جورایی از بهره اونا سود ببره. اینو باید شهروند یاد بگیره، همه در واقع به میدون بیان، حقشونو بخوان و بدونن که اتفاقا آگاهی به تنهایی کافی نداره، کافی نیست. اینکه شما آگاه باشید، حمایت معنوی از دیگران کنید، حمایت مادی از دیگران کنید، ولی به میدون نیاید، بشینید خونتون. این که شهروندی که بترسه در واقع در لاک دفاعی خودش بره، این یک ضد ارزشه. ما نمیتونیم بگیم جامعه ما کاملا شبیه غرب شده، مردم ایران خیلی روشن شدن، همه خواستهای غربی رو دارن، ولی پای میدان که میاد، پای حقوق خودشون که میاد، مردم ساکت باشن. ما اگر این رو بتونیم نهادینه کنیم، کارامون درست میشه و اون چیزی که آقای شفایی به درستی میگه، اونم به نظر من ما بهش دست پیدا میکنیم. ما یک شهروند مسئول میخواییم. ما بالاخره، من به عنوان کسی که بیدین هستم، نمیگم یک شهروند با حقوق شرعی نمیدونم بره به چیزهای شرعی خودش در واقع اونو دنبال کنه، پیگیری کنه. ما میگیم به ذات انسان بودن، انسان باید حقوق انسانی خودش رو، یعنی مسئولیت اجتماعیش رو در قبال سایر شهروندان به عهده بگیره، در قبال تضییع حقش سکوت نکنه، چون ما باید برسیم به مقام شهروندی. و مقام شهروندی این نیستش که ما صرفا آگاه باشیم بگیم بله جمهوری اسلامی بده، ما بهشتی که در آینده میخواییم چنین و چنان است، ولی مشارکت اجتماعی نداشته باشیم، تو میدون نباشیم برای اعتراض و خواستن مطالبه و حتی خودمون. سپاس. ممنون از شما آقای شیرزاد، ممنون از شما آقای شفایی. امیدوارم روزی برسه که شاهد نقض حقوق بشر در جامعه و مخصوصا در ایران نباشه. ممنون از شما که تا اینجای برنامه دریچه‌ای رو به آگاهی رو نگاه کردین. تا درود دیگر، بدرود. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید، لایک و یا دیسلایک بفرمایید و نظرات سازنده خود را با ما به اشتراک بگذارید.